ساعت هوشمند واچ فیت هوآوی با اینکه صفحه کوچیکی داره، اما همین صفحه کوچیکش از پس نشون دادن اطلاعات ورزشی و نوتیفیکیشن ها برمیاد. تو جعبه واچ فیت بغیر از کابل شارژ تایپ سی چیز دیگه ای نیست و بندهای پلاستیکی رو میتونید به راحتی با مدل‌های مختلف عوض کنید. هرچند که وجود سنسور کاهش نویز، اونم وقتی توی این مدل خبری از قابلیت جواب دادن به تماس‌ها نیست، عجیبه. کابل شارژ تایپ سی مدل هم به صورت مغناطیسی به ساعت وصل میشه و با 5 دقیقه شارژ میتونید انتظار یه روز کار ازش داشته باشید. کار کردن با صفحه واچ فیت لذت بخشه و امکانات خوبی مثل سنجش ضربان قلب یا اکسیژن رو در اختیارتون میذاره و صفحه اصلی ساعت رو هم میتونید از بین حالتهای پیش‌ورز مختلف انتخاب کنید. واچ فیت با بلوتوث به گوشی وصل میشه و به کمک اپ سلامتی هوآوی به کلی برنامه ورزشی دسترسی داریم که این مدل رو به همراه مناسبی برای ورزشکاران تبدیل میکنه. برای اطلاع از آخرین‌های دنیای تکنولوژی و سرگرمی، کافیه سر به دنیای بازی بزنید.